امپراتوری عثمانی متشکل از یونان، ترکیه و بلغارستان امروزی از زمان تأسیس آن در سال 1299 میلادی به عنوان سلطنت مطلقه حکومت کرد. اعضای جنبش اصلاح طلب به نام ترکان جوان از رفرم‌های دوره‌ای به نام تنظیمات ناراضی و به جای آن خواستار یک قانون اساسی مشابه دولت‌های اروپایی بودند. این گروه علیه سلطان توطئه و او را وادار به برقراری مجدد قانون اساسی در سال 1908 کردند. این امر منجر به شروع دوره دوم مشروطیت و افزایش مشارکت فعال ارتش در سیاست شد. در سال 1914 امپراتوری عثمانی در کنار قدرت‌های مرکزی به عنوان متحد امپراتوری آلمان با هدف به دست آوردن سرزمین‌های از دست رفته در طول جنگ با ایتالیا و جنگ‌های بالکان وارد جنگ جهانی اول شده و متعاقباً در جنگ شکست خورد. دولت طلعت پاشا پس از شکست در حمله انگلیس به فلسطین و سقوط دمشق در اکتبر 1918 با میانجیگری ایالات متحده آمریکا برای آتشبس با انگلیس اقدام کرد. آتشبس مدروس در شامگاه 30 اکتبر 1918 بین امپراتوری‌های عثمانی و بریتانیا امضا گردید. این توافقنامه اولین سند بین المللی مهمی است که ترکیه را پس از فروپاشی امپراتوری عثمانی ترسیم می‌کرد. دوره سکوت نسبی معاهده در اوایل ماه می 1919 به پایان رسید. در کنفرانس صلح پاریس ایده ایجاد ارمنستان مستقل در آناتولی شرقی برای اولین بار در یک کنفرانس بین المللی مطرح شده و این درخواست مورد حمایت قدرت‌های آنتانت قرار گرفت. انگلستان و فرانسه اشغال ازمیر و اطراف آن توسط یونان را پذیرفتند که قبلاً قصد داشتند به ایتالیا واگذار کنند. انگلیسی‌ها این خبر را دریافت کردند که ایتالیایی‌ها بدون اجازه نیروهای خود را در منطقه مدیترانه پیاده کردند و به لشکرکشی ایتالیایی‌ها در آناتولی مشکوف بودند. پس از آتشبس مدروس، ازمیر توسط یونانی‌ها، آدانا توسط فرانسوی‌ها، آنتالیا و قونیه توسط ایتالیایی‌ها اشغال شد. علاوه بر اینها، سربازان انگلیسی به اورفا، ماراش، آنتپ، مرزیفون و سامسون وارد شدند، در حالی که نیروی دریایی سلطنتی در استانبول لنگر انداخت. مصطفی کمال پاشا، یک فرمانده نظامی که در نبرد گالیپولی نقش برجسته‌ای داشت، در اوایل سال 1919 به عنوان بازرس ارتش نهم برای سامان بخشیدن به اوضاع از طرف سلطان محمد ششم به سمت سامسون و از آنجا به آماسیه حرکت کرد. او به منظور نجات کشور و سازماندهی مقاومت کنگره‌هایی در مقیاس ملی در سیواس و پیش از آن در ارزروم برگزار کرده و پس از آن در آنکارا دولت مجلس بزرگ ملی را در شرایط فوق‌العاده افتتاح کرد. در اواخر سال 1920 میلادی امضای معاهده سور توسط کشورهای متفقین و امپراتوری عثمانی منجر به شروع تجزیه خاک عثمانی و از دست دادن سرزمین‌هایی بود که ترک‌ها در آن زندگی نمی‌کردند یا در اقلیت بودند. در نبردهای اول و دوم اینونی در اوایل سال 1921 واحدهای ارتش ترکیه با فرماندهی اسمت پاشا در مقابل یونانی‌ها به پیروزی دست یافتند. با پیروزی دیگر در نبرد ساکاریا در اواخر سال 1921 دیدگاه جامعه بین المللی به ویژه بریتانیا نسبت به قدرت‌های مجلس بزرگ ملی تغییر کرده و یونان حمایت بریتانیا را از دست داد و بلافاصله پس از آن ایتالیایی‌ها و فرانسوی‌ها آناتولی را ترک کردند. ترکیه همچنین شروع به دریافت حمایت از اتحاد جماهیر شوروی و همچنین فرانسه و ایتالیا کرد که به دنبال کنترل نفوذ بریتانیا در خاور نزدیک بودند. یک سال بعد در نبرد دوملوپینار و حمله بزرگ ارتش ترکیه توانست در 2 هفته تمام سرزمین‌هایی را که یونان تسخیر کرده بود را دوباره تصرف کند و وارد ازمیر شود. پس از بازپسگیری ازمیر، ارتش ترکیه از چاناککاله به سمت استانبول پیشروی کرد و اشغال استانبول پس از خروج آخرین نیروهای آنتانت از شهر در اکتبر 1923 میلادی پایان یافت. ارتش‌های اشغالگر بیرون رانده شدند و مجلس تازه تأسیس به طور رسمی سلطنت را لغو کرده و بدین ترتیب به 623 سال حکومت عثمانی پایان داد. معاهده لوزان در ژوئیه 1923 سبب به رسمیت شناخته شدن جمهوری ترکیه توسط حاکمیت بین المللی به عنوان جانشین امپراتوری عثمانی شد و این جمهوری به طور رسمی در 29 اکتبر 1923 در پایتخت جدید آنکارا اعلام گردید. مصطفی کمال پاشا به عنوان اولین رئیس جمهور انتخاب شد و طبق قانون نام خانوادگی پارلمان ترکیه در سال 1934 نام خانوادگی افتخاری آتاتورک یعنی پدر ترک‌ها را به مصطفی کمال اهدا کرد. او پس از تشکیل دولت خود تلاش کرد تا اصلاحات سیاسی و اجتماعی بعدی خود را در ترکیه ایجاد
و کشور را به یک دولت ملی مدرن و سکولار تبدیل کند. حقوق زنان از نظر سیاسی برقرار شد و سیستم نوشتاری جدید برای ترکی بر اساس الفبای لاتین ایجاد گردید. برای حدود 10 سال آینده کشور شاهد یک روند ثابت غربی سازی سکولار از طریق اصلاحات آتاتورک بود که شامل یکپارچگی آموزش و پرورش، تعطیلی دادگاه‌های اسلامی و جایگزینی قانون شرعی اسلام با قانون مدنی سکولار با الگوبرداری از سوئیس و قانون جزایی بر اساس قانون مجازات ایتالیا میشد. پس از مرگ آتاتورک در 10 نوامبر 1938 اسمت اینونی جانشین او گردید. وی دوره خود را به عنوان یک چهره محترم جنگ استقلال آغاز کرد، اما به دلیل تنش‌های داخلی بین گروه‌های قدرت و رویدادهای خارجی مانند جنگ جهانی دوم که باعث کمبود کالا در کشور شد، محبوبیت و حمایت خود را از دست داد. در اواخر دهه 1930 آلمان نازی تلاش زیادی برای ترویج تبلیغات ضد شوروی در ترکیه و اعمال فشار اقتصادی بر آن انجام داد. بریتانیا و فرانسه که مشتاق غلبه بر آلمان بودند، در سال 1939 میلادی بر سر یک معاهده سه‌جانبه مذاکره کردند. آنها اعتباری برای خرید لوازم جنگی از غرب و وامی برای تسهیل خرید کالا به ترکیه دادند. همچنین ترکیه از ترس تهدیدهای آلمان و روسیه بی‌طرفی خود را در جنگ جهانی دوم حفظ نمود. اینونی در ژوئن 1941 4 روز قبل از حمله نیروهای محور به اتحاد جماهیر شوروی قرارداد عدم تجاوز را با آلمان نازی امضا کرد. در اوت 1944 ترکیه روابط خود با نیروهای محور که در حال شکست در جنگ بودند را قطع کرده و در فوریه 1945 به آلمان و ژاپن اعلام جنگ نمود. حرکتی نمادین که به ترکیه اجازه داد به سازمان ملل متحد آینده بپیوندد. ترکیه در اکتبر 1945 منشور سازمان ملل متحد را به عنوان یکی از 51 عضو اصلی امضا کرد. حزب جمهوری‌خواه خلق که توسط آتاتورک تشکیل شد، از سال 1923 تا 1950 بدون وقفه در قدرت باقی ماند و به طور کلی تا سال 1946 یک حکومت تک حزبی را اجرا نمود. ترکیه مجبور شد به آمریکا نزدیک شود، زیرا اتحاد جماهیر شوروی به سیاست‌های تهاجمی خود ادامه می‌داد. ایالات متحده آمریکا برای حمایت سیاسی و اقتصادی از ترکیه انتقال کشور به سیستم چند حزبی را شرط کرد. انتقال واقعی به دوره چند حزبی اولین بار با حزب جمهوری‌خواه لیبرال توسط علی فتحی اوکیار انجام شد. حزب جمهوری‌خواه لیبرال در نوامبر 1930 منحل شد و تا سال 1945 تلاش دیگری برای دموکراسی چند حزبی انجام نگردید. در سال 1945 اولین حزب مخالف در سیستم چند حزبی ترکیه، حزب توسعه ملی، توسط نوری دمیراغ تأسیس شد. در سال 1946 دولت اینونی انتخابات چند حزبی را ترتیب داد و دوباره حزب او پیروز گردید و تا سال 1950 به عنوان رئیس جمهور این کشور باقی ماند. در این سالها روابط ترکیه با مسکو بدتر شد و زمینه را برای شروع جنگ سرد فراهم کرد. درخواست‌های اتحاد جماهیر شوروی برای پایگاه‌های نظامی در تنگه‌های تحت کنترل ترکیه ایالات متحده را بران داشت تا دکترین ترومن را در سال 1947 اعلام کند. این دکترین اهداف آمریکا را برای تضمین امنیت ترکیه و یونان اعلام می‌کرد و منجر به ایجاد حمایت نظامی و اقتصادی گسترده آمریکا از این کشورها گردید. پس از شرکت ترکیه به همراه نیروهای سازمان ملل متحد در جنگ کره، ترکیه در سال 1952 به ناتو پیوست و به سنگری در برابر گسترش شوروی به دریای مدیترانه تبدیل شد. حزب جدیدی به نام حزب دموکرات که یک گروه اسلامی محافظه‌کار بود، با همکاری عدنان مندرس و همفکرانش تأسیس گردید. این حزب جدید در انتخابات می 1950 موفقیت بزرگ را به دست آورده و موفق به کسب بیشتر کرسی‌های پارلمان شده بود. این پارلمان جلال بایار را به عنوان رئیس جمهور و عدنان مندرس را به عنوان نخست وزیر ترکیه انتخاب کرد. در انتخابات 1954 و 57 هم بایار به عنوان رئیس جمهور ترکیه برگزیده شد و به این طریق به مدت 10 سال قدرت را در دست گرفتند. دولت عدنان مندرس در ابتدا بسیار محبوب گردید و محدودیت‌ها را بر اسلام کاهش داده و بر اقتصاد در حال رونق رهبری کرد. با این حال در نیمه دوم دهه 1950 اقتصاد شروع به شکست کرد و دولت قوانین سانسور را برای محدود کردن مخالفان وضع نمود. در 27 می 1960 ژنرال جمال گورسل اولین کودتای نظامی ترکیه را رهبری نموده و علاوه بر برکناری رئیس جمهور جلال بایار، عدنان مندرس و چند وزیرش با اتهام تلاش برای دخالت دین در سیاست و اجرای احکام شرعی که مغایر با اصول سکولار آتاتورکی بود و همچنین دست داشتن در قتل عام یونانیان استانبول اعدام شدند.
سیستم در اکتبر 1961 به کنترل غیر نظامیان بازگشت. در اولین انتخابات آزاد پس از کودتا در سال 1965 سلیمان دمیرل از حزب عدالت به عنوان نخست وزیر برگزیده شده و تا سال 1971 این سمت را بر عهده داشت. با پایان دهه 1960 خشونت و بی‌ثباتی ترکیه را گرفتار کرد. رکود اقتصادی در اواخر آن دهه موجی از ناآرامی‌های اجتماعی را برانگیخت که با تظاهرات خیابانی، اعتصابات کارگری و ترورهای سیاسی وخیم‌تر گردید. جنبش‌های کارگری و دانشجویی جناح چپ تشکیل شد که دست به حملاتی از جمله بمبگذاری، سرقت و آدمربایی می‌زدند. ارتش در سال 1971 با صدور یادداشتی به دولت غیر نظامی هشدار داد که منجر به کودتا و سقوط دولت دمیرل و ایجاد چند دولت موقت شد. پس از انتخابات سراسری ترکیه در سال 1973 هیچ حزبی نتوانست قدرت را به دست بگیرد و دولت بین حزب راست و چپ چندین بار جابجا شد. در واکنش به کوشش‌های یونان برای ضمیمه نمودن قبرس به خاک خود در سال 1974 ارتش ترکیه در یک حمله ضربتی بخش شمال قبرس را به اشغال خود درآورد. در برابر یونانی‌های قبرس نیز به دفاع پرداختند، ولی سرانجام دو طرف آتشبسی را که به امروز نیز پایدار مانده است را پذیرفتند. 38% از خاک قبرس امروز تحت کنترل ترکیه است. در 1983 ترک‌های قبرس زیر عنوان دولت فدراتیو ترک قبرس اعلام استقلال کردند و ترکیه نیز تنها کشوری است که استقلال آنان را به رسمیت شناخته است. در سال 1980 ارتش به دنبال اوضاع وخیم اقتصادی و سیاسی و کشته شدن 1000 نفر در درگیری‌های ملی‌گرایان افراطی و کمونیست‌ها در دهه 70 یک بار دیگر با هدف برقراری نظم برای بار سوم کودتای دیگری را انجام داد. مجازات اعدام از سال 1984 اجرا نشد و در سال 2004 از قانون اساسی و همچنین از قانون مجازات ترکیه حذف گردید. تورگوت اوزال در سال 1983 پس از لغو ممنوعیت احزاب سیاسی توسط دولت نظامی حزب مادر میهن را تشکیل داد. این حزب در انتخابات عمومی 1983 اکثریت پارلمانی را به دست آورد و اوزال متعاقباً نخست وزیر ترکیه شد. او پس از ادنان مندرس و سلیمان دمیرل سومین رهبر انتخاب شده به صورت دموکراتیک در تاریخ ترکیه بود. سیاست خصوصی سازی تورگوت اوزال و نقش مهمش در توسعه اقتصادی باعث نزدیکی بیشتر ترکیه با غرب به ویژه ایالات متحده آمریکا شد. او روابط نزدیکی با جورج اچ دبلیو بوش در طول جنگ خلیج فارس و پایان جنگ سرد داشت. اوزال در سال 1993 به طور غیرمنتظری در حین قدرت درگذشت، اما با نقش غرب در سال 2012 وجود شواهدی مبنی بر مسمومیت تایید شد، اما علت مرگ نامشخص بود. او درست قبل از اینکه فرصتی برای مذاکره با سازمان شورشی کرد یعنی PKK ایجاد کرده بود درگذشت. همسر اوزال ادعا کرد که او توسط لیموناد مسموم شده است. پس از مرگ ناگهانی رئیس جمهور اوزال، دمیرل در انتخابات ریاست جمهوری 1993 شرکت کرد و متعاقباً در سال 2009 رئیس جمهور ترکیه شد. نجم الدین اربکان از طریق حزب رفاه در سال 1996 در دولت سلیمان دمیرل به قدرت رسید و برای یک سال به عنوان نخست وزیر ترکیه انتخاب شد، اما در سال 1997 بر اثر کودتای آرام دوباره نظامیان طرفدار سکولاریسم از حکومت خلع شد. ایدئولوژی و جنبش سیاسی اربکان استدلال می‌کرد که ترکیه می‌تواند با قدرت خود و با حفاظت از ارزش‌های دینی خود و از طریق روابط نزدیکتر با کشورهای مسلمان و رقابت با کشورهای غربی به سرعت توسعه یابد. اربکان به اتهام نقض قانون اساسی یعنی جدایی دین از سیاست به مدت 5 سال از فعالیت سیاسی محروم شد و اعضای سابق پارلمان به حزب فضیلت پیوستند. شهردار استانبول رجب طیب اردوغان از حزب فضیلت بلافاصله پس از خواندن شعری ناسیونالیستی و اسلامگرایانه در یک مراسم عمومی که به عنوان شهردار در آن حضور داشت به زندان محکوم شد و همچنین به مدت 5 سال از فعالیت سیاسی محروم گردید. در انتخابات سراسری 1999 حزب فضیلت چندین کرسی در مجلس به دست آورد. این حزب نیز توسط دادگاه قانون اساسی در سال 2001 منحل شد. اگرچه اردوغان شهردار سابق استانبول همچنان از فعالیت سیاسی محروم بود، اما موفق شد حزب عدالت و توسعه را تشکیل دهد. حزبی اصلاح طلب که اعلام کرد یک حزب سیاسی نخواهد بود. اسلامگرایان سنتی که طرفدار این مسیر نبودند، حزب سعادت را تشکیل دادند. حزب عدالت و توسعه از روزی که تأسیس شد، در تمامی انتخاباتی که در آن شرکت کرده حزب اول بوده است. اردوغان که از زمان تأسیس این حزب در سال 2001 به عنوان رئیس این حزب فعالیت می‌کرد،
در بین سالهای 2003 تا 2014 به عنوان نخست وزیر به فعالیت خود ادامه و توانست در انتخابات ریاست جمهوری ترکیه در سال 2014 به عنوان رئیس جمهور انتخاب گردد و احمد داوودوغلو به سمت نخست وزیر انتخاب شود. حزب عدالت و توسعه به لطف ثباتی که از زمان روی کار آمدن آنها در سال 2002 از طریق رشد اقتصادی ایجاد شد، خود را در صحنه سیاسی ترکیه قرار داد. بخش بزرگی از مردم از پایان بی‌ثباتی سیاسی و اقتصادی ترکیه استقبال کردند. اگرچه اعتراضات سال 2013 به دنبال اتفاقات پارک گزی منطقه تقسیم در استانبول آغاز شد، اما باعث شورش در سراسر کشور از جمله ازمیر و آنکارا نیز گردید. تخمین زده می شود که 3.5 میلیون نفر طی تقریباً 5000 تظاهرات در سراسر ترکیه در ارتباط با اعتراضات پارک گزی شرکت فعال داشته باشند. از سال 2013 در درگیری بین دولت اسلامی عراق و شام یعنی داعش و دولت ترکیه 304 غیر نظامی در اثر حملات داعش در سراسر ترکیه کشته شدند. به استثنای بمبگذاری‌های آنکارا، مرگبارترین حمله تروریستی در تاریخ مدرن ترکیه در سال 2015 که توسط داعش انجام شد و در آن 109 غیر نظامی کشته شدند. در ژوئیه 2016 جناح‌هایی در ارتش ترکیه تلاش کردند تا رجب طیب اردوغان را سرنگون کنند و عدم سکولاریسم و سانسور فزاینده را به عنوان انگیزه تلاش برای کودتا ذکر کردند. حزب عدالت و توسعه شبکه گسترده به رهبری فتح‌الله گولن روحانی مسلمان مقیم آمریکا را به عنوان عامل کودتا معرفی نمود. در آوریل 2017 اصلاحات قانون اساسی که به طور قابل توجهی اختیارات رجب طیب اردوغان رئیس جمهور ترکیه را افزایش میداد، در یک همه‌پرسی با کمی اختلاف پذیرفته شد. بسیاری از ناظران و کشورهای اروپایی رفراندوم را از نظر دموکراتیک عقب‌گرد دانستند.